درود دوستان نازنینم، بهار عسکری هستم و بسیار خوشحالم که توی این آموزش بسیار گوگلی، بسیار کاربردی و خیلی جذاب و دوست داشتنی در خدمتتون هستم. قراره که این سبد خمره‌ای خرگوش رو با هم ببافیم. این هنر اسمش ساکورا بافی است و اگر این هنر رو نمیشناسی بدون که این هنر یک هنر اصالتا ژاپنی است و باعث افتخارم هستش که دارم این آموزش رو در اختیارت میذارم. این سبد بسیار کاربردی، هم برای بچه‌ها میشه استفاده کرد، هم میتونی برای هدیه دادن جای شکلات و خنزر پنزر ازش استفاده کنی. خیلی بامزه است، میتونی تو رنگ‌های مختلف بافتش رو بزنی. این کار با نوارهای ساکورا بافته میشه و خیلی هاتون سوال میپرسید که نوار ساکورا چی هست. نوارهای ساکورا نوارهایی هستش که هنر ساکورا بافی باشه اجرا میشه. این نوارها از جنس کاغذ فشرده و بسیار محکم و آبگریز هستن و شما به راحتی میتونید این کارها رو باف بزنید و این سبدها وزن بسیار زیادی هم تحمل میکنن. کجا متریالش رو تهیه بکنید؟ متریال ساکورا بافی نمیاد تو دست و پا. متریال ساکورا بافی رو میتونید از سایت خودم baharaskari.com تهیه بکنید و نوارهای ساکورا توی 8 رنگ توی سایت فعلا موجود هست. این درفش رو هم حتما تهیه بکنید به خاطر اینکه یکی از ابزارهای بسیار مهم برای راتان بافی، ساکورا بافی و ویکر بافی هستش. برای این سبد که خیلی مقدار کمی نوار ساکورا لازم داری، اگر اضافه اومد نوارهاتون میتونید برای این کارها ازش استفاده بکنید. و اینکه برای قسمت دومش میتونید از پوم استفاده کنید، هنوز دومش خوش نشده چسبش، یا اینکه خودتون پومای کانوایی درست بکنید و وصل بکنید یا هر شکلی که دلتون میخواد. برای بینی و چشاش هم من از این بینی هایی که از خرازی ها میتونید تهیه بکنید تهیه کردم و 2 تا از این چشمای لپه‌ای براش گذاشتم و تازه اینو چسبوندم. آموزشش بسیار جذاب و دوست داشتنیه، حتما تا آخر ببینید. در ضمن ما یک گروه رفع اشکال هم داریم که اونجا اگر سوالی داشته باشید یا دوست داشته باشید کار خوشگلتون رو با ما اشتراک بذارید میتونید توی اون گروه هم عضو بشید. اون گروه توی تلگرام هستش و اگر بخواید عضو اون گروه بشید توی اینستاگرام به من پیام بدید تا لینک گروه رفع اشکال رو براتون بفرستم. حتما کار خوشگل ببافید و لذتش رو ببرید. حتما این کانال رو هم سابسکرایب کنید. بریم آموزش رو با هم شروع کنیم. برای شروع 8 تا نوار 6 ردیفه 30 سانتی باید بردارید که از وسط اینجوری با مداد خط کشیده. همونطوری که خدمتتون عرض کردم حتما برای برش دادن نوارها، برای علامت گذاری و همه نکاتی که مربوط به این نوارها هست میتونید اگر بیسیک هستید آموزش سبد نیم دایره ساکورا رو از توی پلیلیست همین کانال پیدا کنید و آموزش رو ببینید. و دوستان نازنینم این آموزش ها رو فقط توی کانال یوتیوب هم ببینید. خوشحال میشم که این حمایت رو از طرف شماها داشته باشم. خب برای اینکه ما باف رو شروع بکنیم باید 4 تا از این نوارها رو به صورت اینجوری، اول 2 تا رو اینجوری به صورت به اضافه میذاریم. یه قطره چسب. در رابطه با چسب همه این نکات توی اون آموزش کامل توضیح دادم، پس لطفاً اون آموزش رو ببینید بچه ها. حتما هم دستمال مرطوب کنار دستتون باشه. حالا اگر یه ذره چسب این طرف اون طرف زد اصلا اشکالی نداره، چون که قراره ببینید ما 2 تا از این نوارها رو این شکلی اومدیم گذاشتیم. 2 تا نوار رو باید اینطوری بچسبونیم روی این قسمت. خب حالت عنکبوتی بافت اولیه‌مون برای کفی گرد. من وسط هاشو چون مشخص کردم الان کامل قسمت ها هم اندازه هم هست. خب این رو اینجا میچسبیم. خب بعد از اینکه اینا رو چسبوندین یه جسم سنگین روش بذارید. خب 4 تای دیگه هم دقیقاً مثل این بچسبونید. من اینو اینجا میذارم، این 4 تا رو هم میچسبونم. این 4 تای دیگه رو که چسبونده بودید باید بیاین روی این بذارید به طوری که این قسمت ها بیاد و این زاویه ها رو نصف بکنه. باید هم اندازه هم باشه بچه ها، این خیلی نکته مهمیه. خب اینو میایین اینجا چسب و میزنید و بعد این رو دقیقاً به این صورت روی این میذارید و میچرخونیدش به اندازه‌ای که نیاز هست برای
زاویه های شما ببینید اینا باید تقریبا تا جایی که امکان داره اینها از وسط این بخش ها رو تقسیم بندی کنم به این صورت. حالا یه جسم سنگین میذارید و میذارید کنار. برای بافت کفی و دیواره من 2 تا نوار دو ردیفه 5 متری برمیدارم. اگر ندارید میتونید تیکه تیکه هم باشه، مثلا 2 متر بردارید، جایی که کم اومد چسب میزنید، اصلا اشکالی نداره. پس نوارهای دو ردیفه بردارید برای بافتی که میخواین انجام بدید. خب برای بافتمون ما میخوایم بافت زیر و رو رو انجام بدیم که ما قبلا بافت زیر و رو رو داشتیم. خب من میام این 2 تا نوار رو اینجوری به هم چسب میزنم. ببینید اینطوری روش های مختلف هست برای استارت. خب این 2 تا نوار رو چسب میزنم و گیره میزنم. روی هم گیره میزنم به این صورت. خب به این شکل. و بعد این نوار رو از اینجایی که چسب دادم خم میکنم. خب شما میتونید نوار 10 متری اگر دارید بردارید، ولی چون اصولا نوار دو ردیفه خیلی بلند نیست و از کناره های نوارهای اضافه ما داریم برمیداریم، برای همین من 2 تا نوار اینجوری رو به هم وصل میکنم. این کار رو میکنم که کارم تمیزتر بشه، وگرنه به شیوهایی که قبلا هم داشتیم میتونید بافتتون رو انجام بدید. خب بچه ها ببینید این قسمت داخل سبدمون هست، داخل سبد خرگوشمونه. ما حدوداً اگر بخوام اندازه بزنم کفی این سبد حدوداً 5-6 سانت، خب 6 سانت قطر کفی میشه و بعد میریم وارد بافت دیواره میشیم. خب شما میتونید این سبد رو که بهتون آموزش دادم بزرگتر هم ببافید، به شرط اینکه این نوارها رو بلندتر بگیرید. خب قبلا هم سبد گرد رو ما آموزش داشتیم توی همین کانال، پس حتما آموزش ها رو ببینید. ببینید بچه ها این نوار رو اینطوری وارد یکی از اینها میکنم. خب فرقی نمیکنه کدوم، و ما میخوایم بافت رو انجام بدیم. خب ببینید این نوار دورتر هست. این نواری که از زیر این اومده نوار اول هستش، پس رج اول رو با این میبافیم، رج دوم رو با این میبافیم. چون که ما توی بافت لانچ باکس یا لانچ بگ آموزش بافت زیر و رو به تازگی داشتیم، من یکم سریعتر این قسمت رو انجام میدم، ولی شما حتما سعی کنید که آموزش رو با دقت ببینید تا آخرش و نکاتی که میگم رو حتما حواستون بهش باشه. خب ببینید بچه ها من الان این از زیر این اومده، پس این نوار اولی هست. رج اول رو با این میبافم، رج دوم رو با این میبافم. خب بافتمون زیر رو به ترتیب این کار رو انجام میدیم. ببینید زیر این نوار، روی این نوار، زیر این نوار، دارم با این نواری که از زیر این اومده، خب روی این نوار، زیر رو. خب ببینید زیر رو همینطور زیر و رو باید باف بزنید. خب و این نوار رو صاف بکنید و این حالت گرد خودش رو داشته باشه، پس حالت گردش رو حتما سعی کنید حفظ بکنید. خب بعد میام با این نوار بافتم و انجام میدم. خب بچه ها ما میتونیم این بافت های زیر و رو پشت سر هم انجام بدیم. حالا امروز یکم که توضیح دادم بافت رو به دیوار رسوندیم بهتون میگم چه مدلی من میبافم. خب ببینید این الان روه، باید زیر این قرار بگیره و پیچ اصلا نخوره. خب ببینید زیر این نوار اینطوری، خب روی این نوار، زیر این نوار و روی این نوار. خب همونطور که گفتم ما باید حالت اینجا گرد ایجاد کنیم توی رج 1 و 2. این حالت و این فرم رو باید ایجاد بکنیم. خب الان این اومده زیر رو. خب ببینید زیر این فرم گرد نداره، الان خیلی اومده پایین. من این فرم گرد رو باید حفظ بکنم. خب این اومده زیر، روی این نوار، زیر این نوار. خب ببینید دستمو اینجا بذارم، روی این نوار، زیر این نوار، تا اینجا نگهش میدارم. بعد اینو باف میزنم. ببینید زیر، رو، زیر، و این داره برعکس رج قبلی پیش میره. حالا من اینو بعد در انتها درستش میکنم. خب چون خیلی فاصله افتاد بین این نوار و این نوار، اینو میارمش بالاتر. خب بعد این شد رو، این میشه زیر.
خب ببینید این نوار رو اینجا رها میکنم چون باید با این باف بزنم، اینی که جلوتر هست. خب تا به انتهای رج برسم بعد اینو درست و صاف بکنم. این رو هست، این زیره، این روه، این زیره و این روه و اینجا میاد زیر. تا اینجا که ابتدای رج هست اینو رها میکنم و بافتم و با این ادامه میدم. این هم زیر و روی خودش رو طی میکنه و چون داره توی یک خونه اونورتر ما شروعش کردیم، از لحاظ باف اینها با هم برعکس میشن. خب بعد حالا باید با این بافت رو بزنم، میاد رو و زیر این قرار میگیره و میاد روی این، زیر این و همینطور این باف رو ما باید ادامه بدیم. خب من الان توی این قسمت وقتی اینها فیکس شد میام و اینو یکم میزونش میکنم با دستم. خب ببینید مجبورم بچه ها دستم رو روی این قسمت بذارم. حالا رج یک ببینید، این رج یکمون بود که خیلی با فاصله باف خورد و ما باید اینو یه ذره اینجا بهش فضا بدیم. خب ببینید این رج دو رو یکم میکشم، خیلی نکشید. خب این کف کار ما هست. خب رج یک الان قشنگ سر جای خودش فیکس شده. رج دو رو یه ذره هول میدم به طرف پایین ولی اونقدر این کار رو نمی کنم. ببینید چون باید این نوارم رو شل نباشه باید هولش بدم و اضافه این نوار که احتمالاً یه ذره میاد جلو. آها الان تقریبا این کفی داره فرم گرد گرفته، از اون حالت بیزی در اومد. خب حالا بافتم و ادامه میدم. خب دیگه بافت زیر و رو رو قطعا بلد هستید. خب بچه ها من اگر توضیح میدم به خاطر اینکه باید بچه‌هایی که مبتدی هم هستن و هنر ساکورا بافی یه هنریه که خب من معرفیش کردم و اینجوری نیست که همه بشناسنش، مجبورم که توی آموزش ها بیشتر توضیح بدم تا این هنر اونطور که لایق و درخور هست شناخته شده بشه. پس اگر شما مهارت داری و اصلا هنرجو خودم بودی، ساکورا بافی رو بلد هستی، میتونی ویدیو رو دور سریعتر بذاری و یه دور نگاه کنی دیگه بافتو میتونی انجام بدی. خب پس این مسئله خیلی مهمه. و این نکته دیگه بگم بچه ها، اگر براتون تبلیغی پخش میشه تو کانال های یوتیوب حتما تبلیغش رو تا آخر ببینید، چون اون تایمی که شما میذارید برای دیدن تبلیغ هایی که توی کانال گذاشته میشه که من اصلا نمیدونم چه نوع تبلیغایی به شما نشون میده چون رندوم هست، شاید هم به بعضیا نشون نده تبلیغاتو، ولی این دیدن ها باعث رشد این کانال میشه و چون من دارم برای آموزش های رایگانی که در اختیارتون میذارم واقعا انرژی میذارم و دوست دارم که شماها کلی آیتم خوشگل یاد بگیرید و بانوان زیادی از این آموزش ها استفاده بکنن. حالا یا خیلیاتون به من پیام میدید که من از آموزش های یوتیوب درآمد داشتم، فروش داشتم و این برای من خیلی ارزشمنده. پس شما این چرخه رو میتونید گسترده ترش بکنید و بدونید که هر کسی بتونه کمکی به کسی بکنه، خیلی این کمک ارزشمنده. ببینید بچه ها من دارم این بافت رو میزنم و کار رو و باف رو جایی تموم میکنید که کار رو شروع کردید. فکر کنم الان این رج رو به بافم دیگه کفی اوکی باشه و بریم وارد دیواره بشیم. خب از سانت بزنم، حدودا 5-6 سانت اوکی هست. ببینید من باید بافت رو تا ابتدای رج بیارم و بعد بریم وارد بافت دیواره بشیم. خب این رو هم به همین ترتیب. ببینید من دستمو میذارم که این فرم قشنگ خودش رو بگیره و قلمبه نشه، چون که کفی رو میخوایم صاف رو زمین داشته باشیم دیگه. خب به این صورت. خب من الان تا اینجا اینو اندازه بزنم. ببینید از اینجا تا اینجا 7 سانت شده. خوبه 7 سانت شده، تا 6 سانت هم میشه ولی الان به نظرم اوکیه، 6 یا 7 سانت. خب حالا میخوایم وارد دیواره بشیم. خب برای اینکه وارد دیواره بشیم
من این نوارها رو به سمت بالا خم میکنم و بچه ببینید از درفشتون میتونید استفاده کنید. تمام ابزار ساکورا بافی همونطور که ابتدای ویدیو گفتم شما میتونید از توی سایتم تهیه بکنید. خب ببینید بچه ها، من اینو اینطوری به سمت بالا و یک کم حالت خمره‌ای، شما میتونید اینو صاف بیارید بالا. خب ولی خرگوش اگر یه ذره خمره‌ای و توپل باشه خیلی بامزه تره. خب و سعی میکنم که این نوارها رو اینجوری فرم بدم که وقتی میخوام بیام توی بافت اذیت نشم. خب یه نکته بهتون بگم بچه ها، اگر راه دستتون اینطوری به این طرف توی دیوار سخت زیر و رو بافتن، میتونید اینجا بافتتون رو کور بکنید و بعد از اینجا، حالا بهتون میگم بذارید اینو اول انجام بدم گیج نشید، میتونید کارو برگردونید. بهتون میگم چطور کارو برگردونید، چون من خودم به این طرف الان راحت تر هستم. حالا نمیدونم، من چپ دست هستم ولی همیشه سعی کردم که آموزشامو یه طوری ضبط بکنم که بچه‌ها راحت باشن. الان نمیتونم این طرفی، احساس میکنم راه دستم نیست بخوام باف بزنم، میام یه حرکتی میزنم که بهتون میگم. یا میتونید نوارهاتون رو کات کنید قطع کنید، یا اینکه ببینید ما الان این نوارها رو این شکلی داریم مثل ماساژور سر شد. خب اینو اینجوری یکم بامزه است، اینو اینجوری نگه میدارید تو دستتون فرمشو. خب الان ببینید ما اینجا این نوارها رو رها کردیم دیگه، درسته؟ من میتونم بیام این نوار رو الان برگردونم رو و بعد چون میخوام اینوری بافتشو بزنم، اگر میتونید همینو ادامه بدید به همین طرف. خب ولی اگر براتون مثل من سخته، اینجا نوار رو خم میکنم. خب اینطوری میام اینجا و بعد شروع میکنم به این طرف، چون راه دست من به این طرفه. خب این دیگه بستگی داره. من میگم چون از اول این شکلی عادت کردم بافت رو، راه دستم به این سمت راحت تره. الان این رو هم همینطور اینجا زیر بوده، اینو خم میکنم میاد رو و بعد میره زیر این یکی و شروع میکنم بافت زیر و رو رو انجام میدم. اما یه نکته رو ببینید بچه ها، این قسمت خم نباید بشه به هیچ عنوان، چون بعد کارتون روی زمین صاف نمی ایسته. پس توی همین مرحله بعد از اینکه اینها رو فرم دادید، شروع کنید این رو یکم به زمین فشار دادن و فرمش رو دائم حفظ بکنید و حواستون به این قسمت باشه. خب ببینید این تمایل داره که اینطوری بیاد بیرون. خب و بعد شما شروع کنید به بافت زیر و رو، همون بافتی که داشتیم، هیچ چیزی فرق نکرده، فقط اینجا من این کارو کردم. شما اگر دوست دارید به همون طرف زیر و رو رو ادامه میدید. ببینید بچه ها، بافت زیر و رو که دیگه معرف حضورتون هست. اگر هم احساس میکنید که هنوز بافت زیر و رو خوب یاد نگرفتید، لطفاً آموزش های قبلی رو ببینید بچه ها. تو این کانال من از بیس بهتون آموزش دادم. خب ببینید من اینها رو در حالی که دارم این زاویه خمره ایش رو حفظ میکنم، بافتش رو میزنم به این شکل. ببینید پشت سر هم میبافم که راحت تر باشه کنترلش. خب به این صورت ببینید بچه ها، این زیر و رو رو شما قشنگ بافت میزنید تا برسید به قسمت بالا. توی فرم دهی شما میتونه قسمت شکمش رو قلمبه ببافید، یعنی این نوارها اینجوری باشه و قسمت بالا رو یه ذره بیاین صاف بکنید، یا میتونید کلا قلمبه ببافید یعنی حالت خمره‌ای بشه. پس این به خودتون بستگی داره که چطور میخواین فرم دهی رو انجام بدید. و توی این بافتا اصولا اگر با فاصله باف بزنید، مثلا امروز یه سبد رو ببافید، فردا یه سبد دیگه، اگه خیلی را دستتون نباشه هر کدوم از سبدهای شکلی میشه و این خیلی طبیعیه. خب پس اصلا خودتون درگیر نکنید، میتونید به مشتری هاتون هم بگید اینها چون حالت خمره‌ای داره احتمال داره هر سری با اون یکی فرق کنه. ولی اگر سفارش عمده گرفتید و تعداد پشت سر هم مثلا چند تا سفارش خواستید بزنید، میتونید همه رو کنار هم این کارهاشو انجام بدید که توی همون فاز باشه دستتون. هر جام احساس کردید که نیاز هست از گیره استفاده کنید. خب به این صورت دیگه من صحبت نمی کنم، یکم باف میزنم، باف رو تا بالا ادامه میدم و شما به راحتی میتونید این باف رو برای خودتون تا قسمت بالا ادامه بدید. البته بالا منظورم تا اینجا هاست، نمیخواد دیگه تا بالا، چون اینها حدوداً تقریبا 3 تا 4 سانتشو ما نیاز داریم برای کور کردن. خب
این رو به این صورت فرم دهی هم بهتون گفتم شما میتونید توی همین حالتی که دارید باف میزنید دقت کنید بچه ها. فرم دهی توی سبدهای خمره اینجوریه که شما باید دائم کارتو چک کنید ببینید این طرف زاویه و این طرف زاویت مثل هم هست یا نه. اگر نیست بشکافید و دوباره درستش کنید. اینجوری نباشه که یه طرف کارت به طرف داخل هدایت بشه یه طرف کارت به طرف بیرون. خب حتما این مسئله رو رعایت بکنید و دائم چک بکنید که این نوارهاتون خیلی شلوول نباشه. تمام این نکات رو بهتون گفتم. من یه ذره باف میزنم و تا بالا شما تا اینجاها میتونید بافتتون رو انجام بدید و بعد هم مرحله کور کردن که خیلی مرحله آسونی هستش که فکر میکنم دیگه اکثرتون که تا حالا ساکورا بافی دیدید آموزش ها رو بلد هستید. خب خب دوستان نازنینم من بافتو تا اینجا انجام دادم. اگر بخوام یه سایز دقیق از کار خودم به شما بگم ببینید ما کفی رو حدوداً 7 سانت بافتیم. خب اینجا کفی و بعد اومدیم از اینجا تا اینجا من حدوداً 7 و 8 سانت بافتم. ببینید از این 7 تا اینجا 15 سانت میشه 8 سانت. خب پس این قسمت 8 سانت بافته شده. خب و کار رو کجا تموم میکنم؟ همون جایی که شروع کردم بافت دیواره رو توی این نوار و توی این نوار باید بافت رو تموم بکنم و الان این زیر این رو زیر و این نوارها رو اینجا باید کات بکنم. خب این گیره رو میذارم این گیره رو برمیدارم و قبل از اینکه بیام نوارها رو کات کنم این رج آخر رو تنظیم میکنم. و بچه ها خیلی کارتون به طرف داخل خمره ای اگر خیلی زیاد بشه فاصله این نوارها اینقدر کم میشه که شما نمیتونید اینها رو کور بکنید. خب ببینید من این نوارها رو میام در همین حالت که میخوام اینا رو تنظیم بکنم میام خم میکنم. نوارهایی که روش نوار هست این نوارهایی که روش نواره به طرف بیرون کور میکنم و نواری که این خودش رو هست و این نوار بافتمون زیرش هست به طرف داخل خم میکنم. خب به این صورت یکی در میون اینا به داخل و بیرون خم میشه. پس نواری که نوار بافتمون روشه به بیرون خم میشه، نواری که نوار بافتمون زیرش هست و نوار بیسمون روش هست به داخل خم میشه به خاطر اینکه نوارها فیکس بشه. چون اگر این نوار رو به بیرون خم کنم این نوار اینجا رها میشه دیگه. دلیلش این. خب بچه ها من اینو ببینید این نوارای اضافه این پشتو فکر کردم داره ضبط میکنه کات کردم. خب ببینید یه دونه این پشت همون نواری که نگه داشته بودیم توی قسمت باف. خب اینا رو کات کردم ولی ضبط نشد ببخشید. اینو کات کردم. حالا اینو میارم به قسمت بیرون هدایت میکنم اینم به سمت داخل هدایتش میکنم به این ترتیب. خب اینا رو که این کارو کردید حالا وقت کور کردن این کاره. قبل از اینکه کورش بکنید با دستتون فرم بدید بچه ها. خب که این خوش فرم فکر کنم خیلی گوگولی بشه. خب حالا میخواین کور کنید بچه ها من دو تاشو بهتون میگم چون قبلا هم کور کردن رو داشتیم. زمانی که میخواین کور کنید باید کور کردن طوری انجام بشه که این نوار دقیقا زیر این نوار قرار بگیره و از لبه این نوار نزنه بیرون. الان ببینید من باید اینو یه ذره کات کنم. ببینید اینطوری و یه ذره چسبش بزنم. ابزار کور کردنمون که درفش هست که میتونید تمام این ابزار ساکورا بافی، نوار ساکورا، درفش، صف اسپینر همه رو از سایت خودم تهیه کنید و توی پیجم هم تمام این آموزش هایی که این ابزارها به چه درد میخوره و اینها توی پیج اینستاگرام هم هست. ببینید بچه ها این قشنگ باید روی این نوار قرار بگیره. خب
نوار بیرونی رو دوباره یکی دیگه هم کات میکنم. ببینید این قشنگ زیر قرار میگیره، نیاز به کات کردن نداره. خب اینو اینجا میذارم و این فضا رو باز میکنم. ببینید اینو کاری نداریم، از نوار پایین ترش فضاشو باز میکنم با درفش و هلش میدم توی این بخش به این ترتیب. ببینید به این صورت این قشنگ این زیر قرار میگیره. تمام این نوارها باید اینطوری کور بشه و نوارهای داخل هم دقیقاً به همین ترتیب باید به طرف داخل هدایت بشه که من قبلا اینا رو بهتون آموزش دادم دیگه. خیلی فرقی نمیکنه بیرون یا داخل، همین قانون رو داره. ببینید اصلا نباید، چون دیده نمیشه. حالا یه دونه رو نگه میدارم آخر بهتون نشون میدم. من اینا رو کور میکنم، خب بعد برمیگردم اینا رو هم کور میکنم، یه دونه آخرش رو بهتون نشون میدم. خب عزیزان، من همه نوارها رو کور کردم جز نوار آخر که به داخل باید خم میشد و ببینید اول تستش میکنم که سر جای درسته قرار بگیره همونطور که براتون توضیح دادم. بعد با این درفش این فضا رو باز میکنم و بچه اگه درفش نباشه خیلی کارتون سخت میشه. خب و بعد این رو هل میدم، چسب زده بودم دیگه درسته، هلش میدم به سمت داخل. ببینید به این ترتیب و سریع از این طرف چک بکنید ببینید به هیچ عنوان بیرون زدگی نداشته باشه. تمام اینها رو دونه دونه چک بکنید. خب اینم از این از سبد خیلی بامزه و کیوتمون که تا اینجا خودم خیلی فکر میکنم بامزه شده. خب حالا میخوایم بریم گوشاشو وصل بکنیم. قبل از اینکه گوشا رو وصل بکنیم بچه ها به نظر من حتما این کار رو انجام بدید. قشنگ این سبد رو روش آب بپاشید، خب و بهش فرم بدید. وقتی آب میپاشید قشنگ میتونید با دستتون بهش فرم بدید. خب و یه ذره این کفی سبدتون به خاطر اینکه حالت قلمبه داره روی این میزتون قشنگ فرم دهیشو انجام بدید و دقت کنید بچه ها دهانه مچاله نشه. اگر اینجوری فشار دادید خیلی سریع این فرمشو انجام بدید. با این کار بچه ها سبدتون محکمتر هم میشه. وقتی که یه ذره خیسش میکنید سبد محکمتر هم میشه. خب و بعد در انتها چک کنید ببینید، چون که الان چسبایی که زدید تازه است، اگر چسب شل شده باشه حتما با دستتون فشار بدید و چسب کار رو فیکس بکنید. خب من اینو میذارم خوش بشه، ولی چون فرصت ندارم الان میخوایم گوشاشو بچسبونیم. خب بچه ببینید این قسمت اینجایی که کارمون رو انجام دادیم قسمت پشتشه و برای اتصال قسمت دومش، حالا من از اینا چند رنگ دارم ببینم کدوم بهش میاد وصل میکنم. شما میتونید با کانوا پوم درست کنید یا از این پوم‌های خیلی بزرگ استفاده کنید که بامزه میشه. من ببینم کدومی که از اینا که دارم بهش میاد. بعد اینو میچسبونم. خب برای قسمت گوش و بینی باید این قسمت روبرو رو شما در نظر بگیرید برای این کار. خب برای گوشهاش من 2 تا نوار 10 سانتی 12 ردیفه برداشتم و این شکلی باید بیایم بهش فرم بدید. به چه صورت؟ ببینید بچه ها قسمت بالاشو که باید حالت چوب بستنی اینجوری هلالی ببرین. قسمت پایین هم که باید بهتون میگم این قسمت بالا رو ببرم. ببینید با یه قیچی تیز این کار رو بکنید. خب اینو حالت هلالی و یه فرمدهی قشنگ هم انجام میدید به این ترتیب. هنوزم کار داره. میتونید با مداد بکشید اون فرمی که میخواین رو، خیلی کار سختی نیست، یک فرم هلالیه دیگه. خب ببینم. خب اینو که این کارو کردید حالا میایم بچه ها ببینید باید بیاین 3 ردیف از این طرف 3 ردیف از این طرفش رو اینجوری فرش بزنید. ببینید 3 ردیفش رو فقط، خب که وسط کارمون پایه 6 ردیفه بشه که وقتی که ما میخوایم اینو وارد این کار بکنیم روی این 6 ردیف نواری اولیه‌مون قرار بگیره. خب
به این صورت میام اینجوری اوریب و بعد این طرف 3 ردیف فقط داره. خب اینطوری این کار رو انجام میدم. خب حالا این شیبش ذره بیشتر شد، این ذره کمتر شد، درستش میکنم. خب این میره داخل، بهش کاری خیلی نداریم. خب حالا میایم اون فضایی که میخوایم این گوش ها رو جلوی کار بذاریم رو پیدا میکنیم. اینجا خوبه به نظرم، اینجا اوکی. خب و بعد این یکی رو اینجا ببینید وارد این قسمت میکنیم با درفش، این فضا رو باز میکنیم. خب حتما چسب بزنید و اینها رو میتونید به طرف بیرون یا به طرف داخل، نمیدونم هر شکلی که دلتون میخواد فرم بدید دیگه، ولی این قسمت رو شما چسب بزنید قشنگ. خب من این فضا رو باز کردم و این نوار رو در امتداد این نواری که اینجا دارم وارد میکنم. یکم باید با درفش این فضا رو باز کنم چون خیسه کار من یه ذره سخت شاید باشه، ولی اوکی. این از گوش اول خرگوشمون اینطور. خب حالا گوش دومو کنارش میچسبونم. خب به این صورت اینجا درفشم حسابی چسبی شد. بچه درفشتون چسبی شد با یه دستمال مرطوب به راحتی میتونید چسبای درفشتون رو تمیز کنید که راحت باشه. خب اینم از به این ترتیب. اینم از گوشای خرگوشمون. خب حالا اضافه این چسب ها رو از روی این گوش ها پاک میکنم و با درفشتون، با انتهای این درفش واقعا اسمش باید بزن آچار فرانسه همه کار میکنه. ببینید اینو فرم میدی. خب حتی میتونی یکیشو به بیرون یکیشو به داخل فرم بده. حالا نمیدونم قشنگ میشه یا نه، این دیگه به خودتون بستگی داره. خب این چسب که خوش شد، بعد میاین قسمت بینی و چشاشو بررسی میکنید که کجا بذارید. بچه‌ها ببینید من چشا و بینی های مختلف دارم که بهتون نشون میدم و الان نمیدونم کدومش رو میخوام بذارم برای این. ببینید این مدل بینی رو دارم که قرمزه، یه مدل بینی صورتی دارم که اینطوری میتونم بذارم، این طرفه بس اینطوری میتونم بذارم. خب بعد عرضم به حضورتون بینی مشکی دارم براش که اینجا میتونم بذارم بچسبونم دیگه. خب یا اینکه اگر از این مدل ها دارید میتونید این قسمتش رو چسب بزنید و بعد وارد سبدتون بکنید. من این مدل ها رو دارم، حالا ببینم که کدوم یکی رو دوست دارم بذارم و بهش میاد. باید تست کنم ببینم که کدوم بامزه ترش میکنه. خب اینو که دارم. خب برای چشش هم به همین صورت شما بینی رو با همین چسب چوب میتونید بچسبونید. ببینید اینجوری چه بامزه میشه. فکر کنم این مشکیه. خب قرمز که نه، این صورتی هم که خیلی دیده نمیشه. فکر کنم هم صورتی بامزه است هم مشکیه. حالا باید بشینم نگاه کنم تصمیم بگیرم که چه میخوام بکنم با این. خب این بینیشو اینجا میذارید و 2 تا چشم براش میچسبونید که چشم هم سلیقه‌ایه. میتونید از چشای متحرک استفاده کنید، میتونید از مهره استفاده کنید دیگه، اینم سلیقه‌ایه. میتونید از این مهره های ببینید لپه‌ای استفاده کنید یا اگر دارید از این چشای متحرک که من نمیدونم دارم یا نه، یا مثلا من چون قبلا عروسک بافی میکردم از این خنزه پنزه رو زیاد دارم. ببینید مثلا از این چشا اینجوری اکلیلیا ببینم قشنگ میشه. نمیدونم با این بامزه میشه چون برا من عروسک باید بامزه باشه. اصلا نمیدونم باید تست کنم ببینم قشنگ میشه یا نه. ببینه حالا تستش رو انجام میدم دیگه. بین این نوارها رو
با درفش باز میکنم، چون الان خیسه خیلی راحت هم باز میشه. خب بعد ببینم، فکر نمی کنم خیلی جذاب بشه، شاید هم شد. الان تست میکنم ببینم. اینه. خب این اینجوری اینطوری. خب مثلا این یه مدل میتونید بذارید، خب بد نشد ولی خیلی گوگولی و بامزه نشد. یا مثلا از این چشمای اینجوری اینطوری ها، ببینید اینجا بذارم اینطوری، یکم اینا وحشتناک شد. خب اینجوری، اینا بامزه است. خب مثلا از اینا، یا از این مدل چشمای اینطوری. خب دیگه این به خودتون بستگی داره که از چه چشمایی استفاده کنید و تزیینش بکنید. چشمای متحرک هم هست که من ندارم الان. خب دیگه همینا رو الان دارم بهتون نشون دادم. شما با دکمه هم میتونید این کار بکنید. خب ببینید بد نشد با این، ولی خیلی بامزه نشد. برم که فکر کنم ببینم چی میتونم اینجا بذارم و حتما این نوارها رو سر جای خودش قرار بدین. خب بچه‌ها، من این چشما رو انتخاب کردم، با چسب چوب چسبوندم. توی چسب چوب هم ماده آبگریز مرحله 2 سایت رو دارم، برای همین این یه ذره محکم تره. میتونید با چسب حرارتی یا چسب های E8000 هم بافت بزنید. خب بعد از اینکه این قسمت رو وصل کردید، خب میایید و دومش رو وصل میکنید. حالا دومش دقیقا باید در امتداد وسط گوشش قرار بگیره، اینطوری میایید و وصلش میکنید. حالا من نمیدونم این دوم مشکی نه مشکی که فکر کنم مشکی هم بد نیست دیگه. اینو با چسب میچسبونید. امیدوارم که این آموزش رو بچه دوست داشته باشید. حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، نظرتون راجع به آموزش ها بر من بنویسید. اگر دوست دارید عضو گروه رفع اشکال بشید، حتما توی اینستاگرام به من پیام بدید تا لینک گروه رو براتون بفرستم و آموزش های جذاب و بی‌نظیر دیگه در انتظارتون هستش. خیلی دوستتون دارم. من برم این خرابکاریایی که اینجا کردم همه چی قاطی پاتی کردم و اینا رو ارگنایز کنم و در خدمتتونم. موفق و پایدار باشید. منتظر عکس کار خوشگلتون هستم. حتما میتونید پیج منم تگ کنید، استوری کردید بچه‌ها. ببینم کار خوشگلتون رو لذت میبرم.